سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاج. امروز میخوایم با هم دیگه یه ماربل کیک یا همون کیک دو رنگ درست کنیم. مواد لازمش رو اینجا میبینین. توضیحات فارسیش هم براتون توی دسکریپشن گذاشتم. مثل همیشه فرتون رو از قبل گرم کنین تا به دما برسه. حالا بریم شروع کنیم کیکمون رو درست کنیم. اول آرد رو الک میکنیم. همیشه آردتون رو الک کنین برای اینکه توش گوله های آرد باز نشده نمونه. من معمولا مواد خشکم مثل بیکینگ پودر و وانیل و اینا رو همه رو با همون آرد الک میکنم. اینجا 2 تا پینچ هم دارم نمک میریزم. حالا مواد خشک رو بذارین کنار، بریم سراغ مواد تر. 3 تا تخم مرغ داریم. با میزان شکری که داریم میریزیم و با مخلوط کن اینا رو هم میزنیم. بهتره که از میکسر برقی استفاده کنیم، ولی اگه نداریم میتونین از ویسکر دستی هم استفاده کنیم، مشکلی نداره. اینا رو با هم دیگه مخلوط کنین تا یه مقدار تخم مرغتون کرم رنگ بشه، زیادم نیاز نیست. حالا روغن رو بهش اضافه کنین، بعدم شیر رو بهش اضافه میکنیم. اینجا اصلا دیگه نیازی هم به میکسر برقی نداریم، با همون ویسکر هم میزنیم. اینا میشه مواد تر کیکمون. حالا همون آردیو که الک کرده بودین قاشق قاشق به مخلوطتون اضافه کنین. تو 3 مرحله 4 مرحله اضافه کنین به مواد تر. هر دفعه هم با ویسکر هم بزنین که اون گوله گوله های آردتون توش باز شه. دیگه من آخر آردم توش میریزم و هم میزنم. یه مایه کرم رنگ 1 نواخت باید داشته باشین. حالا احتیاج داریم از اون مایه نصفشو بریزیم توی یه دونه کاسه دیگه که شکلاتیش کنیم. اگه دوست داریم بیشتر شکلاتی باشه میتونین شکلاتیشو یه ذره بیشتر بریزین. پودر کاکائو رو حتما الک کنین، به خاطر اینکه پودر کاکائو چربی داره، بعد توی کیکتون باز ممکنه نشه و یه حس بدی داشته باشه. اینم با ویسکر هم بزنین. خوب و راحت هم مخلوط میشه. مهمترین چیزش اینه که حتما الک کنین. حالا قالبتون رو چرب کنین. من از قالب مستطیلی دارم استفاده میکنم. باز چون روغن داره توی رسیپیتون باید حتما چرب کنین. حالا مهمترین چیز نحوه ریختنشه. ببینین یه ذره از مخلوط سفیدتون بریزین، یه ذره از مخلوط شکلاتی. دوباره همین کار رو هی باید تکرار بکنین. اون حالت ماربل بودن و مرمری بودنش رو از همین کار میگیره. همینطوری یکی در میون بریزین تا جفت موادتون تموم بشه. مایه وانیلیتون تموم بشه و مایه شکلاتیتون تموم بشه. کامل که ریختین یه کار آخرم میکنین. با چاقو یا با سیخ چوبی اینجوری مارپیچ توش یه بار برین. اینم باز کمک میکنه به اون شکل دو رنگ شدن کیک وقتی برش میزنیم خوشگل باشه. حالا بذارینش تو فر که از قبل گرم کردیم و به دما رسیده. بین 45 تا 60 دقیقه تا وقتی که یا یه چنگال یا سیخ چوبی توی کیکتون بکنین و کاملا تمیز بیاد بیرون. پف میکنه این شکلی میشه. بذارینش روی رک که خنک بشه. بعد که یه مقدار خنک شد من دور کیک رو دارم با چاقو باز میکنم که کیکم از تو قالب در بیارم. الان خیلی دارم سعی میکنم کیک رو از تو قالب در بیارم، نمیشه. بعد دوباره با چاقو باید دورش کنم. یه کتکم بهش بزنین. آها در اومد. کیک خوشمزه و خوشگلتون حاضر شد. کلی پوک و خوشمزه میشه. یه عصرونه خوشمزه دارین. مرسی که ویدیو رو تماشا کردین. نوش جونتون. اگه دوست داشتین لطفاً چنل رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایک کنین. ممنونم. تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.